پاییز آرام آرام از راه میرسد با کوله باری از غم، زرد و بیروح نشانی از خزان با خود همراه دارد. شاخه ها خشکیده از سنگینی غم ها، دیگر توان نوازش برگ ها را ندارند. صدایی میشنوی، مسافری در پشت پنجره امید در انتظاری شیرین به خواب رفته است. گویا شنیده که پاییز نوای آرامش را در گوش برگ ها به امید رویشی نو نواخته است و تو سبز خواهی شد. پاییز را باید از پشت پنجره دید. رقص رنگ ها در دل طبیعت، ترنم باران، تلألؤ نور خدا چه زیباست. خسته و دل سرد که شدی غمگین مباش، مهمان ناخوانده از راه خواهد رسید و تو را سیراب عشق می کند تا به یادگار بماند که پاییز آغاز عاشقی و پایان فصل جدایی هاست.